در این جلسه میخوایم L shape استیر رو به کمک اسکچ در رویت ترسیم کنیم. پس تا انتها با من همراه باشید. سلام، من الهام کیانی هستم و با کانال یوتیوب الهام آرکن لایف با شما همراهم. اگر تا به این لحظه کانال یوتیوب رو هنوز سابسکرایب نکردی، لطفا همین الان بزن رو دکمه سابسکرایب، نوتیفیکیشن تا اکتیو کن که هیچ آموزش رو از دست ندیم. امروز آخرین جلسه مربوط به طراحی پله به صورت اله که یه مقدار ممکنه که بچه ها توش چالش داشته باشن. تا انتها همراه باشید تا به کمک اسکچ بتونید پله ال شیپ رو ترسیم کنید. اوکی، بدون مطالب بیشتر وارد رویت بشیم و آموزش رو شروع کنیم. خب دوستان، یه پروژه جدید باز کردم، وارد الیویشن شدم، یونیت ستاپ رو تنظیم کردم و ارتفاع گذاشتم روی 13. یه اسکیپ میزنم که از حالت لول خارج بشم و یه مقدار صفحه رو میارم جلو و میزنم روی استر. از همین اول میام استیرم رو انتخاب میکنم، تنظیماتش رو انجام میدم، وارد ادیت تایپ میشم، دوپلیکیت میگیرم و تری دپس رو میذارم رو 30 سانت، ران ویدز رو میذارم روی 1 متر و 20 سانت، رایت و لفت ساپورت هم بهش نمیدم، ترید میدم بهش، رایزر میدم و میذارم آندرساید سرفیسش روی اسموث باشه، متریال کانکریت و همچنین به تریت و رایزر متریال وود میدم. بچه ها در این 3 جلسه پشت هم از متریال یکسان استفاده کردم که شما راحتی بتونید با هم دیگه مقایسه کنید و در کنار هم ترسیمش کنید. تریت تیکنس هم میذارم روی 0.3، نویزینگ هم نمیخوام بهش بدم و اپلای میکنم و اوکی میکنم، اپلای و اوکی. خب بچه ها، همونطور که میبینید دیزایر نامبرمون 18 تا پله است با ارتفاع 17 سانت حدوداً. میریم کریت اسکچ رو میزنیم، منوی جدید که باز شد، همونطور که در جلسه آموزش ترسیم پله به کمک اسکچ بهتون گفتم، به ترتیب منوی باز شده عمل کنین و ترسیمتون رو به ترتیب انجام بدید تا مرحله ای رو از دست ندید. باندری رو میزنم. از همین ابتدا انویدرایزر رو من بر میدارم که فراموش نکنیم در انتها که دچار مشکل بشیم. 10 تا پله ترسیم میخوایم بکنیم. در بازوی اول 10 تا 30 سانت. درسته؟ 10 تا کف پله باید حساب کنیم. 10 تا 30 سانت میشه 3 متر. اینتر. بازوی دوم کاری که میخوایم بکنیم و تریک این که اینجا باید برای ترسیم اسکچ ازش استفاده کنیم در پله ال شیپ اینه که الان به جای اینکه 18 تا پله ترسیم کنیم به اندازه 17 تا پله ما باندری رو ترسیم میکنیم. حالا جلوتر براتون توضیح میدم که چرا این کار میکنیم. اینجا به اندازه 7 تا پله باندری میکشیم. 7 تا 21 2 متر و 10 سانت باندری این ورم میکشیم، اگزیت میزنیم. حالا پیک رو ور میداریم به اندازه تریدمون، بهش آفست میدیم. خب بچه، باندری کامل رد شد. اگر به خاطر داشته باشید گفتم که باندری به صورت 2 سر بازه. میبینید 2 سر کاملا بازه. حالا میزنیم رایزر. لاین رو بر میداریم، اولین رایزر رو ترسیم میکنیم، پیک رو میزنیم، آفست رو میزنیم روی 30 سانت که به اندازه کف پله‌مونه و شروع میکنیم به پیک کردن.
10 تا کف پله داریم، 11 تا رایزر داریم، درسته؟ دوباره اینجا لاین رو میزنیم، مطمئن میشیم آفستمون روی 0 و اولین رایزر رو اینجا ترسیم میکنیم. دوباره پیک رو میزنیم و میذاریم روی 30 سانت به اندازه یک کف پله و شروع میکنیم به پیک کردن و تمام پله ها رو ترسیم میکنیم. بچه داستانی که اینجا هست اینه که خود رویت میاد کف پله اول بازوی دوم رو در دل لندینگ ترسیم میکنه. ما اگر بیایم پله اضافه ترسیم کنیم بالاتر از سطح میره. ببینید من اگر ارور به همون نمیده، فقط اینکه بالاتر از سطح میره. من اگر بیام یه پله دیگه ببینین اینجا ترسیم کنم، اگزیت رو بزنم، باندری رو امتداد بدم تا این پله، همونطور که میبینید الان دیگه هیچ پله‌ای باقی نمونده. رایزرها ترسیم شدن. میریم سراغ استیر پس. ببینید الان چه مشکل اینجا پیش میاد. استیر پس رو ترسیم میکنیم، اولین پله رو با آخرین پله وصل میکنیم. تمام مراحل به درستی انجام شد، پس بدون ارور باید پیش بریم. مشکلی که اینجا پیش اومده همینجا الان بهمون گفته، ببینید زده 18 به اضافه 1. با اینکه ما تعداد پله رو درست ترسیم کردیم، ولی چون خود رویت به صورت پیش‌فرض اولین پله بازوی دوم رو در داخل لندینگ در نظر میگیره، توی دل لندینگ در نظر میگیره، وقتی ما پله ها رو به صورت کامل انتها ترسیم کنیم این مشکل برامون پیش میاد و یه پله بالاتر از سطح لول میریم. ببینید بریم در یه الیویشن دیگه، میبینید یه پله بالاتر از سطح رفتیم و این خودش یه وارنینگه، دچار مشکل شدیم. برمیگردیم به لول 1. چند تا کنترل زی میزنم. خب بچه تا اینجا بودیم، درسته؟ همونطور که گفتم میذاریم این یه دونه پله باقی بمونه، به خاطر اینکه به صورت پیش‌فرض اومده خود رویت در نظر گرفته این پله اضافه رو اینجا. این نکته ای هست که در حالت ترسیم پله به صورت ال شیپ در حالت اسکیچ حتما باید رعایت کنیم. حالا که استیرها کامل شد میریم به استیر پس و استیر پس رو ترسیم میکنیم. پله اول رو به پله آخر متصل میکنیم. تمام کارها به درستی، مراحل به درستی انجام شد. بدون ارور پله‌مون ترسیم خواهد شد. الان ببینید مشکل ما برطرف شد. پس بچه‌ها دیگه حواستون باشه وقتی که دارید از اسکچ برای ترسیم ال شیپ استفاده میکنید شما باید پله آخر رو ترسیم نکنید و این نکته ترسیم پله های ال شیپ به صورت اسکچ هست. اوکی میکنیم. ریلینگش رو با کمک کیبورد حذف میکنم، میذارم روی حالت ریالستیک. میبینید که چقدر فوق‌العاده ترسیم شده. اینم از پلمون. خب دوستان اینم از پایان این جلسه. اگر تمام آموزش های مرتبط با پله رو با دقت ببینید، نکته برداری کنید و تمرین داشته باشید و تمام مراحل رو طبق روشی که من بهتون آموزش دادم طی کنین، امکان نداره که در کشیدن پله در پروژه‌هاتون دچار مشکل بشید. بچه‌ها تمرین فراموش نشه. پله یه مقدار در هر جلسه من دارم به این نکته اشاره میکنم، پله به خاطر اینکه از 2 تا فامیلی درش استفاده شده یه مقدار چالش برانگیزه برای بچه‌ها. اگر تمرین داشته باشید و نکاتی که در طول آموزش ذکر کردم رو در طول انجام پروژه هاتون به درستی اعمال کنید و اجرا کنید، هیچ مشکلی در ترسیم پله نخواهید داشت. دوستان اگر این ویدیو براتون مفید بود لایک کنید، با لایکاتون به من انرژی بدین و برای دوستان مهندستون شیر کنین. همچنین اگر سوالی داشتین کامنت کنید، حتما من پاسخگو هستم. مرسی که تا این لحظه همراه من بودید. خدا نگهدار.